ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. چنان که در گفتار پیشین شنونده های ارجمند شنیدند، شاه یزدگرد به مرزبانان طوس نامه فرستاده از وضع بد خویش آگاهشان کرد. به یادشان آورد که کسرای نوشین روان به ایران تاختن تازیان و از بین رفتن تخت کیان را خواب دیده و حکیم دانای او بزرجمهر تعبیر کرده بود. اکنون چنان شد. 100,000 تازیان به کشور هجوم آورده در قصد آنند که کشت و درود و تار و پودش را بر جا نمانند، خاموش کنند نور آتشکده را و از بین ببرند جشنهای نوروز و سده را. و چاره آن است امروز که سپاه ما را دستگیری کنید و چون بگذرد این روزی سخت و برگردد پیشین شکوه تاج و تخت، شما را سرافراز خواهیم کرد. سپس با سپاه به طوس آمد یزدگرد. ماهوی سوری او را خوش پذیرفت و با دو دیده پرآب به او سخنها گفت. فرخزاد سپهبد عرض کرد که یزدگرد این شاه کیان نژاد را به او می سپارد تا از گزند نگاهش بدارد. خود می رود سوی مرز ری و نمی داند که باز کی می بیند این تاج کی، زیرا انتظارش است خصم پرکین و در پیش است او را رزم خونین. ماهوی سوری وعده کرد که شاه را چون چشم و جان خویش نگاه خواهد داشت و هرگز به خواری نخواهد گذاشت. ولی بعد چندی به تازیان مایل شد و با یزدگرد بد دل شد. تن خویش یک چند بیمار کرد، پرستیدن پادشاه خوار کرد. با خیانت نزد پهلوان سمرقند بیژن کس فرستاد که شاه اینجاست و اگر زید او لشکر کشی تخت و تاج ایران نصیب تو راست. بیژن با دستورش مصلحت کرده به جنگ رفتن خود را روا ندید و برسام را با سپاه به طوس فرستاد تا ساز جنگ آورد و تخت ایران به چنگ آورد. چون این خبر به یزدگرد رساندند، با سپاه خویش برخاست و رزمی خونین آراست. از خیانت ماهوی سوری آگاه شد و چندان با خروش زید بدخواه شد که سپاهش عقیب ماند و او خود در احاطه دشمنان. باز هم چند دلاورانه جنگید و چون چاره دیگر ندید، همه تاخت جوشان چو از ابر برق، یکی آسیا دید بر آب زرق. فرود آمد از اسب شاه جهان، ز بدخواه در آسیا شد نهان.
بعد چند آسیابان خسرو آمد و مردی را با آن برز و بالا و شکوه در آسیای خیش خوار و زار دیده حیران شد. چون شاه یزدگیر 3 روز چیزی نخورده بود، از آسیابان نان و آب طلبید. خسرو برش تره و نان کشکین نهاد و با خواهش او بیرون رفت چون باد تا از مهتر شهرستان زرق برسم بیارد که شاه نماز بگزارد. از آن آسیابان بپرسید مه که برسم چرا خواهی ای روز به؟ خسرو اصل حال را گفت و مهتر زرق فرمود که نزد ماهوی روند و همه را به او بگویند زود. ماهوی سوری که یزدگیر را می جست از آن خبر شاد شد و دل درست با خود اندیشید و چاره هلاک کردن شاه را دید. ادامه داستان را شنونده های عزیز امروز خواهید شنید. گوینده ها نظر یزدانی، حاجی اسماعیل پیر محمد زاده، صباحت قاسم، عبدالرشید خوجمقلوف، گلرخسار صفی و کمینه. فرستادن ماهوی سوری آسیابان را به کشتن یزدگیر و پند موبدان درباره بازداشتن او از کشتنش. چو ماهوی دل را برآورد گرد، بدانست کو نیست جز یزدگرد. بدو گفت بشتاب از این انجمن، هم اکنون جدا کن سرش را ز تن. وگرنه هم اکنون ببرم سرت، نمانم کسی زنده از گوهرت. شنیدند از او این سخن مهتران، بزرگان و بیدار و کنداوران. همه انجمن گشت از او پر ز خشم، زبان پر ز گفتار و پر آب چشم. یکی موبدی بود زاروی نام، به جان از خرد برنهاده لگام. به ماهوی گفت ای بداندیش مرد، چرا دیو چشمی تو را خیره کرد؟ چنان دان که شاهی و پیغمبری، 2 گوهر بود در یک انگشتری. از این 2 یکی را همی بشکنی، روان و خرد را به پی افگنی. نگر تا چی خواهی بپرهیز از این، مشو بدگمان بر جهان آفرین. نخستین از این بر تو آید گزند، و فرزند مانی یکی کیشتمند. که بارش کبست آید و برگ خون، بزودی سری خیش بینی نگون. برهنه شود در جهان زشت تو، پسر بدرود بیگمان کشت تو. همان دین یزدان شود زو تباه، همان بر تو نفرین کند تاج و گاه. یکی دینور بود یزدان پرست، که هرگز نبردی به بیداد دست. که هرمزد خراد بود نام او، به دین اندرون بود آرام او. و ماهوی گفت ای ستمگاره مرد، چونین از دری پاک یزدان مگرد.
همه تیره بینم دل و هوش تو، همه خار بینم به آغوش تو. تنومند به مغز و جان نزار، همه دود از آتش کنی خواستار. تو را زین جهان سرزنش بی نماز، به برگشتنت رنج و گرم و گداز. کنون زندگانی ناخوش بود، چو رفتی نشستت در آتش بود. نشست و شهروی بر پای خواست، به ماهوی گفت این دلیری چراست. شهنشاه را کارزار آمدی، ز خاقان و فغفور یار آمدی. از این تخمه به کس بسی یافتند، که هرگز به کشتنش نشتافتند. تو گر بنده خون شاهان مریز، که نفرین بود بر تو تا رستخیز. بگفتین و بنشست گریان به درد، پر از خون و مژه پر از آب زرد. چو بنشست گریان بشد مهرنوش، پر از درد و با ناله و با خروش. به ماهوی گفت ای بدی بدنژاد، که نه رای فرجام داری نداد. ز خونی کیان شرم دارد نهنگ، وگر کشته دارد ندرد پلنگ. ایا بدتر از دد به مهر و به خو، همی جای شاه آیدت آرزو. چو بر دست ضحاک جم کشته شد، چی مایه سپهر اندر آن گشته شد. چو ضحاک بگرفت روی زمین، پدید آمدن در جهان آتبین. بزاد آفریدون فرخ نژاد، جهان را یکی دیگر آمد نهاد. شنیدی که ضحاک بیدادگر، چی آورد از آن خویشتن را به سر. بر او سال بگذشت بیش از 1000، به فرجام کار آمدش خواستار. و دیگر که تور آن سرافراز مرد، کجا او ز ایرج برآورد گرد. به خیره بکشت ایرج پاک را، که بخشایش آمد بر او خاک را. فرستاد نزد فریدون گرد، جهان را سراسر به اندوه سپرد. منوچهر از آن تخمه آمد پدید، شد آن بند بد را سراسر کلید. سه دیگر سیاوش ز تخم کیان، کمر بست به آرزو برمیان. به گفتار گرسیوز افراسیاب، ببرد از روان و خرد شرم و آب. چنان شاهزاده جوان را بکشت، از ایرا جهان گشت با او درشت. جهانگیر کیخسرو از پشت اوی، بیامد جهان کرد پر گفتگوی. نیا را به خنجر بدونیم کرد، سری کینه جویان پر از بیم کرد. چهارم سخن کین ارجاس بود، که ریزنده خون لهراس بود. چو اسفندیار اندر آمد به جنگ، ز کینه ندادش زمان درنگ. به پنجم سخن کین اسفندیار، که رستم مرو را گهی کارزار. بکشت و سر آمد بر او نیز روز، همانا شد آن گرد گیتی فروز. سرانجام بنگر که بهمن چی کرد، ز پوری تهمتن برآورد گرد. ششم کین پرویز شاه بلند، که از خوشنواز آمد او را گزند.
کمر بست بر کین او سوفرای، سری خیشتن اندر آمد به پای. به هفتم سخن کین هرموز شاه، چو پرویز را شد گشن دستگاه. به بندوی و گستهم کرد آنچه کرد، نیاساید این چرخ گردان ز گرد. ز کردار ایشان نکرد هیچ یاد، چو خون پدر بود و مهر و نژاد. چو شد دستور جان ایشان ببرد، دری کینه را خار نتوان شمرد. تو را زود آید چنین روزگار، که پیچی ز اندیشه نابکار. تو زین هرچی کاری پسر بدرود، زمان زمانه همه نغنود. بپرهیز از این گنج آراسته، و از این مردری تاج و این خواسته. همه سر بپیچی به گفتار دیو، ببری دل از راه کیهان خدیو. به چیزی که بر تو نزیبد همه، ندانی که دیوت فریبد همه. به آتش تن و جان خود را مسوز، مکن تیره این تاج گیتی فروز. سپاهی پراکنده را گیرد کن، و از این در که گفتی مگردان سخن. از ایدر به پوزش بری شاه رو، چو بینی ورا بندگی ساز نو. و از آن جایگه جنگ دشمن بسیچ، زیرای و زی پوزش میاسای هیچ. که از این بد نشان دو گیتی شوی، چو گفتار دانندگان نشنوی. چه کاری که امروز باید کرد، به فردا رسد زو برآرند گرد. همه یزدگردی شهنشاه را، بتر خواهی از ترک بدخواه را. که بر رزم شیر است و بر تخت شاه، درخشان به کردار تابنده ماه. یکی یادگار ز ساسانیان، که چون او نبندد سوار میان. پدر بر پدر راد و دانش پذیر، ز نوشین روان تا گهی اردشیر. پس از اردشیرش ز هشتم پدر، جهاندار ساسان بود تاجور. که یزدانش تاج کی برنهاد، همه شهریاران فرخ نژاد. ز تو بود مهتر به کشور بسی، نزد این چنین رای هرگز کسی. چو بهرام رازی که 300,000، ایناندار و برگستوانور سوار. به یک تیر از او پوشت برگاشتند، بدو دشت پیکار بگذاشتند. چو از تخم شاهان سرش سیر گشت، پی اختری روشنش زیر گشت. فراین که تختی کی را بجست، نبودش سزا دست بد را بشست. بدان گونه برکشته شد زار و خوار، گزافه نبردارد این روزگار. بترس از خدای جهان آفرین، که تخت آفریدست و تاج و نگین. تنی خیش بر خیره رسوا مکن، که بر تو سر آرند زود این سخن. هر آن کس که با تو نگوید درست، چنان دان که او دشمنی جان توست. تو بیماری اکنون و من چون پزشک، پزشک خروشان به خونین سریشک. تو از بنده بندگان کمتری، به اندیشه دل مکن مهتری. همه کینه با پاک یزدان نهی، ز راه هنر جوی تختی مهی.
شوبان زاده را دل پر از تخت بود، ورا پند آن موبدان سخت بود. چون این بود تا بود و این تازه نیست، گزافی زمانه براندازه نیست. یکی را برآرد به چرخی بلند، یکی را کند زار و خوار و نژند. نه پیوند با آن نه با اینش کین، کی دانیست رازی جهان آفرین. همه موبدان تا جهان شد سیاه، بر آیین خورشید بنشسته ما. همه پند گفتند با کینه جوی، نبود سود یک موی زان گفت و گوی. چو شب تیره شد گفت با موبدان، شما را بباید شده بخردان. من امشب بیندیشم این با پسر، ز هر گونه دانش آرم ببر. ز لشکر بخوانیم داننده بیست، بدان تا بدین بد نباید گریست. برفتند دانندگان از برش، بیامد پس از موبدان لشکرش. چو بنشست ماهوی با راستان، چی بینید گفت اندرین داستان. اگر زنده ماند تنی یزدگرد، ز هر سو بدو لشکر آیند گرد. برهنه شود راز من در جهان، بدانند یک سر کیهان و میهان. بیاید مرا از بدش جان بسر، نه تن ماندی در نه بوم و نه بر. چنین داد پاسخ خردمند مرد، که این خود نخستت نبایست کرد. اگر شاه ایران شود دشمنت، از او بد رسد بی گمان بر تنت. وگر خون او را بریزی به دست، که کین خواه او در جهان ایزد است. چپ و راست رنج است و اندوه و درد، نگه کن بدین تا چی باید کرد. پسر گفت که باب فرخنده رای، چو دشمن کنی زو بپرداز جای. سپاه اندر آرد ز ما چین و چین، به ما بر کند تنگ روی زمین. تو این را چنین خود کاری مدان، چو چیره شدی کامی مردان بران. گر از دامنی او درفشی کنند، تو را با سپاه از جهان برکنند. کشته شدن یزدگرد به دست خسرو آسیابان. چو بشنید ماهوی بیدادگر،
سخنها کجا گفت با او پسر. چنین گفت با آسیابان که خیز، سواران ببر خون دشمن بریز. که او نیز هرگز نیاید به دست، چو از من چنین آشکارا بجست. چو بشنید از او آسیابان سخن، نه سر دید از آن کار پیدا نه بن. شبانگاه ایزان خرداد ماه، سوی آسیا رفت نزدیک شاه. ز درگاه ماهوی چون شد برون، دو دیده پر از آب و دل پر ز خون. سواران فرستاد ماهوی زود، پسی آسیابان به کردار دود. بفرمود کان تاج و آن گوشوار، همان مهر و آن جامه شاهوار. نباید که یکسر پر از خون کنند، ز تن جامه شاه بیرون کنند. بشود آسیابان دو دیده پرآب، به زردی دو رخساره چون آفتاب. همی گفت کی روشنی کردگار، تویی برتر از گردش روزگار. بدین ناپسندیده فرمان اوی، هم اکنون بپیچان دل و جان اوی. بری شاه شد دل پر از شرم و باک، رخانش پرآب و دهانش چو خاک. به نزدیک تنگ اندر آمد به هوش، چنین چون کسی راز گوید به گوش. یکی دشنه زد بر تهیگاه شاه، رها شد به زخم اندر از شاه آه. به خاک اندر آمد سر و افسرش، همان نان کشکین به پیش اندرش. اگر راه یابد کسی زین جهان، بباشد ندارد خرد در نهان. ز پرورده سیر آمد این هفت گیرد، شود بی گنه کشته چون یزدگرد. بر این گونه بر تاجداری نمرد، هم از لشکری او سواری نمرد. خرد نیست با گردگردان سپیر، نه پیدا بود رنج و خشمش ز مهر. همان به که گیتی نبینی به چشم، نداری ز کردار او مهر و خشم. سواران ماهوی شوریده بخت، چو دیدند کان خسروانی درخت. ز تخت و ز آوردگاه آرمید، بشد هر کسی روی او را بدید. کشادند بندی قبایی بنفش، همان افسر و طوق و زرین کفش. فکنده تنی شاه ایران به خاک، پر از خون و پهلو به شمشیر چاک. ز پیش شهنشاه برخاستند، زبان را به نفرین بیاراستند. که ماهوی را باد تن همچنین، فکنده پر از خون بروی زمین. به ماهوی گفتند کان سرفراز، برآمد ز تخت و ز جنگ و نیاز. همه پای مردان چو برخاستند، زبانها به نفرین بیاراستند. بفرمود کو را به هنگام خواب، از آن جایگه افکنند اندر آب. بشد نیز بدمهر دو پیشکار، کشیدند بر خون تنی شهریار. کجا ارج آن کشته نشناختند، به گرداب زر اندر انداختند.
به آب اندر افکنده مردی دلیر، سرش گه زبر بود و گاهی بزیر. چو شب روز شد مردم آمد پدید، دو مردی گرانمایه آنجا رسید. از آن سوگوارانی پرهیزگار، بیامد یکی طالبی رودبار. تنی او برهنه بدید اندر آب، برآشفت و آمد هم اندر شتاب. دوان تا دری خانی راهب رسید، بدان سوگواران بگفت آنچه دید. که شاهی زمانه به فرق اندر است، برهنه به گردابی زرق اندر است. برفتند از آن سوگواران بسی، سکوبا و رهبان زهر در کسی. خروش برآمد ز راهب به درد، که ای نامور شاه آزاد مرد. کسی تاجدار بدینسان ندید، نه پیش از تو هیچ این سخن کس شنید. که بر شهریار زبد بنده، سگ بد نژاد پراکنده. بپرورد تا بر تنش بد رسید، و زین بحر ماهوی نفرین سزید. دریغ آن تن و شاخ و بالای تو، دریغ آن دل و دانش و رای تو. دریغ آن سری تخمه اردشیر، دریغ آن جوان و سواری هژیر. تنومند بودی خرد با روان، ببردی خبر زین بنوشیروان. که در آسیا ماه روی تو را، جهاندار و دیهیم جوی تو را. به دشنه جگرگاه بشکافتند، برهنه به آب اندر انداختند. همانا که آن خاک گریان شود، روانش بدین سوگ بریان شود. خروشان شود دخمه اردشیر، که نشنید کس شاه در آبگیر. فکنده بدینسان به آب اندرون، برهنه نگونسار و تن پر ز خون. سکوبا از آن سوگواران چهار، برهنه شدند اندران جوی بار. برهنه تن شهریار جوان، نبیره جهاندار نوشیروان. به خشکی کشیدند از آن آبگیر، به سیمویه کردند بر ناو و پیر. به باغ اندرون دخمه ساختند، سرش را به ابر اندر افراختند. سر زخم جایش بکردند خشک، به دبق و به قیر و به کافور و مشک. بیاراستندش به دیبای زرد، قصب زیر و دست زبر لاژورد. می و مشک و کافور و چند گلاب، سکوبا بیندود بر جای خواب. چی گفت آن گرانمایه دهقان مرد، که بنهفت بالای آن زاد سر. که بخشش ز کوشش بود در نهان، که خشنود بیرون شود زین جهان. دگر گفت اگر چند خندان بود، چنان دان که از دردمندان بود. که از چرخ گردان پذیرد فریب، چو او را نماید فراز و نشیب. دگر گفت کان را تو دانا مخوان، که تن را پرستد نه راهی روان. همه خواسته خواهد و نام بد، نترسد روانش ز فرجام بد. دگر گفت اگر شاه لب را ببست، نبیند همه تاج و تختی نشست. نه مهر و پرستنده بارگاه، نه افسر نه کشور، نه فر و نه جاه. وگر خود نیاید همه این بکار، چرا باید این رنج و این روزگار. دیگر گفت کس خوب گفتاری اوی، ستایش ندارم سزاواری اوی.
همه سرو کشت او و باغی بهشت، ببیند روانش درختی که کیشت. دیگر گفت یزدان روانت ببرد، تنت را بدین سوگواران سپرد. روان تو را سودمند این بود، تنی بدکنیش را گزند این بود. کنون در بهشت است بازار شاه، به دوزخ کند جان بدخواه را. دیگر گفت که ای شاهی رامش پذیر، خیردمند و از گوهر اردشیر. درودی همان بر که کشتی به باغ، درفشان شد آن خسروانی چرا. دیگر گفت که ای شهریار جوان، بخفتی و بیدار کردی روان. لبی خاموش و جان به چندین گله، برفت و تنت ماند ایدر یله. تو بیکاری و جان به کار اندر است، تنی بدسگالت بدار اندر است. بگوید روان گر زبان بسته شد، ببالید جان گر تنت خسته شد. اگر دست بیکار گشت از اینا، روانت به جنگ اندر آرد سنا. دیگر گفت که ای نام بردار گو، تو رفتی و کردار شد پیش رو. تو را در بهشت است تختی نشست، زمینی بلا بهر دیگر کس است. دیگر گفت کان مرد کو چون تو کشت، ببیند کنون روزگار درشت. سقف گفت ما بندگان توییم، نیایشگری پاک جان توییم. که این دخمه پرلاله باغ تو باد، کفن دشت شادی و راغ تو باد. بگفتند و تابوت برداشتند، ز هامون سوی دخمه بگذاشتند. بدان خوابگه رفت ناکام شاه، سر آمد برو تخت و تاج و کلاه. چونین داد خوانیم بر یزدگیرد، و یا کینه خوانیم از هفت گیرد. وگر خود نداند همه کین و داد، مرا فیلسوف هیچ پاسخ نداد. وگر گفت دینی همه بسته گفت، بماند همه پاسخ اندر نهفت. اگر هیچ گنج است ای نیک رای، بیارای دل را به فردا مپای. که گیتی همه بر تو بر بگذرد، زمانه دمی ما همه بشمرد. بدین مایه روز اندرین کال بعد، بجز تخم نیکی نکاری سزد. دری خوردنت چیره کن بر نهاد، اگر خود بمانی دهد آن کی داد. مرا دخل و خرجر برابر بودی، زمانه مرا چون برادر بودی. تگرگ آمدیم سال بر سان مرگ، مرا مرگ بهتر بودی از تگرگ. دری هیزم و گندم و گوسفند، ببستیم برآورده چرخی بلند. که بیدادی آمد زیبنده بروی، سزد گر خورم باده به گفت و گوی. میاور که از روز ما بس نماند، چنین بود تا بود و بر کس نماند.
شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.